سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه شما دارید من رو می‌بینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس میریم سراغ ادامه مثنوی معنوی، اما قبلش کلی حرف مهم با هم داریم. خب همونطور که عرض کردم خدمتتون، امروز قراره یک سری صحبت مهم بکنم قبل از شروع خوندن شعر. چرا؟ به خاطر اینکه در ادامه داستان مثنوی معنوی که از ابتدا شروع کردیم، اگه از اول ندیدید لینک پلیلیستش رو این بالا میذارم در یوتیوب، حتما از ابتدا ببینید که بفهمید قضیه از چه قرار هست. امروز میرسیم به بخشی از داستان و بخشی از مفاهیم در مثنوی معنوی که ممکنه با عقل امروزی اصلا جور در نیاد. یعنی شما وقتی که میشنویدش حتی ممکنه دافعه براتون ایجاد بکنه و نخواهید دیگه ادامه بدید به شنیدن مثنوی. در بدترین حالت دارم عرض میکنم خدمتتون. چرا؟ به خاطر اینکه مفاهیمی درش گنجونده شده در شعری که امروز براتون میخونم، مثل اینکه اگر به عنوان مثال کمک به مستمندان نکنید، زکات مالتون رو ندید، بارون دیگه نمیاد. حالا اینا صحبتایی که امروز ممکن اصلا با عقل منطقی جور در نیاد و من میخوام امروز قبل از اینکه این پست رو شروع بکنم شما رو پس زمینه‌های ذهنیتون رو طوری تغییر بدم که دقیق به این صحبت‌ها نگاه بکنید و اون موقع تازه میتونید در این گنج رو باز بکنید و به محتویاتش دسترسی پیدا بکنید. در غیر این صورت فهم دقیقی ازش پیدا نخواهید کرد و ممکنه دافعه داشته باشه براتون. پس بریم سراغ این موضوع. برای درک بهتر این موضوع میبرمتون به گذشته. شما برای اینکه یک موضوعی رو ببینید، برای اینکه یک موضوعی رو تحلیل بکنید، چندین مدل میتونید بهش نگاه بکنید. یکی از این جهت نگاش بکنید که نقدش بکنید، یعنی نقادانه نگاش بکنید، ضعف‌هاش رو ببینید. یک میشه از این جهت نگاش کرد که فهمش کرد، از این نگاه ببینیدش که بتونید بفهمیدش، یا نه اصلا میتونه تلفیق این دوتا باشه. با این نگاه به یک موضوع نگاه بکنید که بفهمیدش و در عین حال نقدش هم بکنید. مثال براتون میارم، میبرمتون به گذشته. یه دقتی بکنید به قوانینی که به عنوان مثال در 1000 سال پیش، 1400 سال، 2500 سال همینجوری بریم عقب، قوانینی که بشر باهاش زندگی میکرده. به عنوان مثال عرض میکنم، از مذهب شروع میکنم. ممکنه قاعده‌ای در گذشته بوده باشه که شما اگر کسی دزدی میکنه دستش رو باید بگیری قطع بکنی. خب این قاعده امروز اصلا احمقانه به نظر میرسه. یعنی شما امروز به هیچ کشور متمدن این کار نمیکنه و اگه شما این کار بکنی یعنی تو چشم میای و قضاوت میشه که چه کاریه این، چه قاعده‌ای که شما برقرار میکنی. چرا؟ چون در اون زمان فهم بشر در همون سطح بود و فهم کسی که بر بشر حاکمیت هم میکرد در همین سطح بود. یعنی شما نمیتونستی بری از مضراتش صرفا صحبت بکنی، ریشه یابیش بکنی. امروز وقتی همچین اتفاقی میفته، به عنوان مثال یکی میره دزدی میکنه، شما نباید قبل اینکه صرفا محاکمش بکنی باید بری حتما بررسیش بکنی که چرا به این نقطه رسیده، یعنی آسیب شناسیش بکنی. آیا از فقر بوده؟ آیا خلقش اینه؟ آیا تحت جبر قرار گرفته؟ آیا به زور این کار رو کرده؟ آیا نکرده؟ در چه شرایط عقلی کرده؟ چی باعث شده که این کار رو بکنه؟ آیا اگر از لازم مالی تأمین بود هم این کار رو میکرد یا نه؟ و هزار و یک موضوع دیگه که میرفتی باید بری آسیب شناسیش بکنی، از مبدأ این موضوع رو حل بکنی، نه صرفا با محاکمه اون آدم. در گذشته اینطور نبوده. در گذشته نمیتونستی شما، بشر هنوز به این درک نرسیده بود، قوانین و قواعد و تمدن بشر هنوز به اون سطح نرسیده بود که شما بری بشینی باهاشون انقدر منطقی صحبت بکنی و انقدر هم بخوای قوانین رو منطقی بچینی. شاید در جوامعی بوده جواب پس داده، شاید در جوامعی نبوده. منظورم اینه که اینها برای کنترل بشر بوده. اگر بخواید نقادانه بهش نگاه بکنید، صرفا باید بگید که این چه رفتار احمقانه ایه. اما اگر بخواید فهمش بکنید و بعد نقدش بکنید، باید در موقعیت زمانی خودش بررسیش بکنید. مثال دیگه عرض میکنم خدمتتون. میگم موقعیت زمانی و موقعیت مکانی برای درک یک موضوع مهمه اینه. شما در تک تک کشورهای متمدن دنیا، اصلا اگه بخواید دقیق و آکادمیک بررسیش بکنید، برای توسعه فرهنگی یک کشور در ابتدا باید توسعه اقتصادی بدیدش. یعنی یک فرد رو اگر شما میخواید به عنوان مثال روی فرهنگش کار بکنید، دیگه نباید غم نان داشته باشه که،
نباید درگیر امرار معاش باشه که تمام دغدغش این باشه. یعنی باید به یک لولی در سطح اقتصادی رسیده باشه که حالا دغدغه این رو داشته باشه که به فرهنگش هم رسیدگی بکنه. ولی کسی که درگیر امرار معاشه داره میجنگه برای اینکه زنده بمونه. شما نمیتونی ازش انتظار داشته باشی که تمام مفاهیم فرهنگی که میخوای بهش بفهمون رو درک بکنی، اصلا براش اهمیت داشته باشه. مثال امروزی تر میزنم، مثل این میمونه که شما بری به عنوان مثال به یه آدمی که سوء تغذیه داره توی هایتی، به یک آدمی که کیلو وزن کم کرده و نه پروتئین بهش میرسه، نه غذا بهش میرسه، نه آب بهش میرسه و سوء تغذیه داره میمیره، بشینی و خیلی منطقی باهاش صحبت بکنی که عزیزم شما وقتی رفتی شهر، وقتی که خواستی از یه خیابونی رد بشی، باید وایسی که این چراغ عابر پیاده سبز شه، چراغ ماشینا قرمز شه، بعد رد شی. و داری براش فرهنگ سازی میکنه، حرف بدی هم نمیزنی حقیقتا، ولی اصلا گوش نمیده به چیزی که تو داره میگی. نیاز او در این ظرف زمانی و مکانی این نیست. شما ابتدا باید نیاز واجبش رو رفع بکنی و بعد بری سراغ این که بهش یک سری مفاهیمی رو بفهمونی و تفهیم بکنی. و الا اصلا قوای تفهیم اون رو نداری و او هم قوای فهم اون رو نداره، چون نیازش چیز دیگری است. مثال دیگری میزنم، بازی‌ها دوران کودکی ما به چه ترتیب بود؟ همه توی خیابون بود، همه تحرک و تکاپو داشت و خب در یک سری از این بازی‌ها مفاهیمی هم گنجونده شده بود. به عنوان مثال روابط اجتماعی بچه‌ها در نسل ما خیلی بهتر از روابط اجتماعی بچه‌ها در نسل الانه، اما بچه‌های نسل الان به خاطر اینکه با تک مشغولن، با تکنولوژی مشغولن، خیلی هوشمندتر هستن از بچه‌هایی که هم نسل من بودن. خیلی زودتر به بلوغ فکری میرسن. حالا من میتونم بیام بشینم امروز رو نقد بکنم که چرا همه این بچه‌ها نشستن و درگیر مثلا گیم هستن، چرا همه میشینن پای کامپیوتر یا پای این کنسولای بازی شروع میکنن بازی کردن، چرا دیگه تحرک ندارن، چرا از چاقی رنج میبرن و هزار و یک مسئله دیگه. یا میتونم برم گذشته رو نقد بکنم که چرا روی سری از امورات کار نمیشد، چرا اینقدر بچه‌ها زخم و زیل میومدن خونه، این چه بازی بود، این چه رفتاری بود و هزار و یک حادثه دیگه. نه، من اگر بخوام هر کدوم اینها رو نقد بکنم، باید انصاف رو بذارم کنار و با دید امروز بهشون نگاه بکنم. اگر بخوام فهمشون بکنم، باید برم در اون قالب زمانی و مکانی و بررسیش بکنم و همزمان اگر بخوام فهمشون بکنم و نقدشون بکنم هم همینطور. یعنی اول باید در قالب اون زمان و مکان بررسیش بکنم که بفهممش، حالا نقدش کنم، ببینم چه بخشش به درد من امروز میخوره که ازش استفاده بکنم و چه بخشش به دردم نمیخوره. به عنوان مثال باز هم عرض میکنم برای اینکه دقیق درکش بکنید، یه زمانی پند و اندرز و حدیث و روایت، حالا هر چی که اسمشون میخواید بذارید، از یک مبلغ مذهبی اگه می بود حدیث و روایت بود، از یک حکیم اگر می بود پند و اندرز بود. متعدد در این رابطه صحبت شده بود که شما اصلا باید صبح زود بلند شید، کسی که صبح زود از دست بده بل اینجوریه اونجوریه و کسی که شب زنده داری بکنه صبح از اون ور تا ظهر بخوابه. امروز اگر بخواید این موضوع رو بررسی بکنید، ببینید قاعده به کلی عوض شده. خیلی از شرکت هایی که در زمینه تک فعالیت میکنن، در زمینه تکنولوژی مثل گوگل یا غول‌های بزرگ دیگری، به شما وقتی فرم درخواست کار میدن، پیشنهاد خودتون رو بابت ساعت کار میخوان، چون دیگه امروز رد شده از اون ماجرا. امروز دیگه از اون مفاهیم رد شده. امروز متوجه این هستن که هر کسی یک ساعت بیولوژیکی داره بدنش، بهره وریش در یک ساعتی بیشتره. حتما همه نباید 7 صبح سر کار باشن، مثلا تا 2 ظهر تا 4 عصر، بعدم برن خونه حتما شب ساعت 10 بخوابن، از اون و 6 صبح بیدار بشن. نه دیگه، الان اینجوری نیست. مشاغلی هست به اسم مشاغل منعطف، فلکس جابز. شما میتونید سرچش بکنید، گوگلش بکنید صحبت‌های منو. به شما پیشنهاد میده که چه ساعتی میخواید کار بکنید، خودتون ساعتی که میخواید کار بکنید رو مشخص بکنید، چون بهره وری ذهنتون اون زمان بیشتره. حالا شما بیاید اینو نقد بکنید، بیاید امروزش رو فقط نگاه بکنید، نقدش بکنید. نه این چه قاعده یه تن پرور بار میاد شب زنده دار میشه، از اون ور صبح تا ظهر میخوابه. یا برید به اون سمت نقدش بکنید که این چه قانون احمقانه‌ای بوده که قدیم گذاشته بودن وقتی امروز زندگی میکنید که همه باید فلان ساعت بخوابید، فلان ساعت همه باید کله صبح بلند شید، مگه ارتشه؟ ولی اگر بخواید فهمش بکنید،
دقیق و درست از همه جوانب بهش نگاه بکنید، متوجه این میشید که در آن زمان برق نبوده و تمام مشاغل در طول روز مشغول فعالیت بودن و شب که میرسیده به غیر از غنودن و استراحت کردن مسیر دیگه‌ای رو پیش رو نداشتن. بنابراین اگر کسی شب زنده داری میکرد تمام کنش و واکنش فردا صبحش رو از دست میداد. برای همین سعی میکردن با این مفاهیم و از جهت حکیمانه پند و اندرز، از جهت تبلیغ مذهبی، حدیث و روایت سعی بکنن این رو غالب بکنن که شما باید صبح زود بیدار بشید، نباید روز رو از دست بدید. اگر از دست بدید علم میشید، بل میشید، اینجوری میشه اونجوری میشه. 1001 چیزی رو براش در نظر میگرفتن که یعنی صبح دیر بیدار شدن مذمومه، در صورتی که امروز منطقی نیست این مسئله. اگر در ظرف زمان اون زمان بررسیش بکنید حرف بیخودی نبوده. اگر در ظرف امروز بررسیش بکنید این حرف ممکنه خیلی جا حرف بیخودی به نظر بیاد. یک ضرب المثلی داریم میگیم خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. آیا این درسته؟ امروز خیلی دیگه این رو به کار نمیبرن چون غلطه. امروز اگر نگاش بکنی باید اینجوری بررسیش بکنی. اگر بخوای فقط از زاویه نقد بهش نگاه کنی که یعنی چی؟ یعنی من هر جا در هر جامعه حاضر میشم برای اینکه زبان زد نشم، برای اینکه تو چشم مردم نیام، برای اینکه قضاوت نشم، باید همرنگ اونا بشم. یعنی مثل آفتاب پرست هی رنگ عوض بکنم، هی فرهنگ عوض بکنم. اگر برم یه جایی که همه دزدن من باید دزد شم. اگر برم یه جایی که همه با فلان روش زندگی میکنن منم باید با همون روش زندگی بکنم. پس قوه اختیار من چی میشه؟ پس عقل من چی میشه؟ پس وجدان من چی میشه؟ این به کنار. یه وقتی هم هست باید این ضرب المثل رو جایی بررسیش بکنید که در یک جامعه که همه دنیا میگن که نه آقا جان خورشید داره دور زمین میچرخه، شما یهو سر بر بیاری بگی که نه زمین داره دور خورشید میچرخه، ممکن تا لب مرگم ببرنت، مجبوری دیگه برگردی بگی که نه آقا همین که شما میگید باش، مثلا همه چی داره دور زمین میچرخه، باش همینی که شما میگید. این معنیش این نیستش که از اون تفکر دست کشیدی، میدونی ولی خب مجبوری اونجا همرنگ جماعت شی. عرض من اینه که باید هر چیزی رو با توجه به ظرف زمان و مکانش بررسی کرد. پس اگر میخواید مثنوی بخونید باید این رو در نظر داشته باشید که گفتار داخل مثنوی یک بخش عظیمیش ممکنه به روایات و داستانهای مذهبی، کتب مذهبی اشاره داشته باشید و یک بخش عظیمیش ممکنه به روش‌های تربیتی اون دوران اشاره داشته باشه. پس اگر میخواید بررسیش بکنید شما اون بخشش رو اول فهمش بکنید، ببینید که چرا داره اونجوری صحبت میکنه و اون بخشش رو دریافت بکنید که به درد امروزتون میخوره. فقط نگاه نقادانه بهش اگر میخواید داشته باشید در ابتدا باید تکلیفتون رو مشخص کنید. مثنوی میخونید که نقدش کنید یا مثنوی میخونید که درکش کنید. این دو تا با هم متفاوته. اگر میخواید درکش بکنید همیشه این گزاره رو پس ذهنتون داشته باشید که این کتاب 800-900 سال پیش نوشته شده. پس در حد فهم 800-900 سال پیش نوشته شده برای کسانی که اون زمان میخواستن بخوننش. پس مثالهاش هم باید در حد فهم 800-900 سال پیش باشه، نه در حد امروز. اصلا ما نخواهیم این فاصله زمانی رو هم در نظر بگیریم. همین امروز که من دارم با شما صحبت میکنم، همین الان وسط سال 2021 که من دارم با شما صحبت میکنم، یک قواعدی در یک نقاطی از دنیا حکم فرماست که اگر همون قواعد رو بخواید در نقاط دیگری از جهان حکم فرما بکنید میخندن بهتون. اصلا غریبه، عجیبه. پس شما نمیتونید با مفاهیم این ور دنیا اون ور دنیا رو تربیت بکنید و بالعکسش. ولی شما میتونید یک نقاط اشتراکی پیدا بکنید. میتونید بفهمید یک سری از در حقیقت پند و اندرزها، یک سری از فرهنگ‌ها در این جامعه مناسب رشد هست. در هر سنی، در هر رده‌ای، در هر نقطه‌ای از عالم. یک سریش نیست. اونا رو دریافت بکنید، باقیش رو بذارید برای خودشون. این باعث میشه که یواش یواش هم افزایی رخ بده و به رشد منجر به رشد میشه. بنابراین شعری که امروز میخوام براتون بخونم ممکن از یک جهاتی به ذهنتون و به چشمتون منطقی نیاد، اما براتون میخونم، سعی کنید درکش بکنید و بعد قضاوتش بکنید. بریم بخونیم. خب مولانا میگه از خدا جوییم توفیق ادب، بی ادب محروم گشت از لطف رب. بی ادب تنها نه خود را داشت بد،
بلکه آتش در همه آفاق زد. مائده از آسمان در می رسید، بی صدا و بی فروخت و بی خرید. در میان قوم موسی چند کس بی ادب گفتند کو سیر و عدس. منقطع شد نان و خوان از آسمان، ماند رنج زرع و بیل و داسمان. باز عیسی چون شفاعت کرد حق، خوان فرستاد و غنیمت بر طبق. باز گستاخان ادب بگذاشتند، چون گدایان زله ها برداشتند. لابه کرده عیسی ایشان را که این، دائم است و کم نگردد از زمین. بدگمانی کردن و حرص آوری، کفر باشد پیش خوان مهتری. زان گدارویان نادیده ز آز، آن در رحمت بر ایشان شد فراز. ابر برناید پی منع زکات، و زنا افتد وبا اندر جهات. هر چه بر تو آید از ظلمات و غم، آن ز بیباکی و گستاخی است هم. هر که بیباکی کند در راه دوست، رهزن مردان شد و نامرد اوست. از ادب پرنور گشت است این فلک، و از ادب معصوم و پاک آمد ملک. ز گستاخی کسوف آفتاب، شد عزازیلی ز جرأت رد باب. بریم برگردیم با هم تفسیرش میکنیم. خب همونطور که عرض کردم از بیت 1 شروع میکنیم به تفسیرش و اینجا میشه بیت 78 چون اگر خاطرتون باشه عرض کردم مثنوی رو با شماره بیتش در خود مثنوی جلو خواهم رفت برای اینکه گمش نکنید. عملا اگر بیت 1 رو میخواید پیدا بکنید و ببینید باید برگردید به 3-4 پست قبل که نینامه یعنی شروع مثنوی بود که لینکش رو این بالا براتون میذارم اگه خواستید از ابتدا ببینید. و ممکنه در ابتدا که این شعر رو براتون میخونم بگید که خب ما داشتیم یک داستانی رو پیگیری میکردیم، این چرا یهو وسطش پرت شده از داستان؟ چون دوباره در پست بعدی برمیگرده به همون داستان. در ظاهر بی ارتباط هست، بی ربط هست به داستان، ولی در باطن اینطوری نیست. اگر صاف گذاشته وسط داستان این رو میگه، یعنی وسطش میخواد منقطع بکنه و یک حرفی رو به گوش شما برسونه که حواستون رو به این موضوع جمع بکنید و ادامه داستان رو گوش بکنید. که داستان کنیزک و برده و در حقیقت طبیب و حکیم حاذق که از سمت پیر و از سمت خدا به سمتش اومده بود و این حرفا، برید حتما پست‌های قبل رو ببینید که بفهمید قضیه چی بود. اینجا در بیت 78 میگه از خدا جوییم توفیق ادب، بی ادب محروم گشت از لطف رب. توفیق به معنی موفق شدن و دست یافتن هست. بی ادب هم صرفا اینجا کلام بی ادبی منظور نیست، منظور گستاخ هست و زیاده خواه. حالا چرا این رو وسط بیت؟ اگه خاطرتون باشه در داستان اینجوری بود که اون کنیزک بیمار شد و این رفت سراغ طبیبان، نتونستن کاری بکنن، رفت به سمت درگاه خداوند، از او با عجز و لابه و زاری تمنا کرد که کمکش بکنه. در خواب دید که یک حکیمی رو میفرستن به سمتش و این اتفاق براش افتاد و یک حکیم اومد و او قبل از حتی دربونهای قصرش بدو رفت به پیشواز اون حکیم و اینجا میخواد این رو نشون بده که در ابیات پیشین تصریح کرده بود که اون شاه نسبت به این حکیمی که اومده سمتش، این حکیم الهی که اومده این کنیز رو خوب بکنه، نهایت ادب رو رعایت کرده بود و قبل از دربونهاش و نگهبانهاش به پیشواز او رفته بود و این نشون میده که و در انتهاش اگر خاطرتون باشه در انتهای پست قبلی داشت میگفت ای مرا تو مصطفی من چون عمر، از برای خدمتت بندم کمر. داشت میگفت تو برای من مثل پیامبر میمونی و من برای تو مثل خلیفه دوم مسلمین که عملاً احترام قائل بود به پیغمبر، من برای تو مثل اونم و کمر به خدمت تو میبندم. این نشون میده که سالک اگر سالک مبتدی هست باید به پیر خودش، به اون در حقیقت مراد خودش، اگر نقش مرید رو بازی میکنه باید در قبال اون ادب رو رعایت بکنه و ممکنه یه جاهایی نفهمه که چی میگه، دلیل اموراتش رو نفهمه، اما سر بنهه و گوش بکنه. اینجا هم داره میگه از خداوند توفیق ادب رو میخوایم که به ما این توفیق رو بده و ما رو موفق بکنه به این که به این گوهر ارزشمند ادب دست پیدا بکنیم. چرا؟ چون بی ادب محروم گشت از لطف رب. چون
کسی که بی‌ادب هست، ادب نداره، نه صرفا همین ادب، کسی که گستاخ هست و کسی که زیاده خواه هست، کسی که حرص داره، کسی که آز داره، یعنی دلش میخواد که بیشتر داشته باشه، فقط حرص میزنه، این از لطف خداوند محروم خواهد شد. چرا؟ در بیت بعدی، در بیت 79 میگه بی‌ادب تنها نه خود را داشت بد، بلکه آتش در همه آفاق زد. داره میگه این شخص بی‌ادب فقط خودش رو دوچار بلا نمیکنه. بی‌ادب تنها نه خود را داشت بد، خب خودش که گستاخی میکنه، خودش که شرایطش مشخص هست، فقط ولی این کار رو برای خودش نمیکنه، آتش در همه آفاق میزنه. چرا؟ یک مثال امروزیش رو من بخوام براتون مطرح بکنم، وقتی که شما در یک جمعی قرار بگیرید یک نفر دائم به شما اهانت بکنه، شما رو هم جری میکنه، شما رو هم آستانه تحمل شما رو هم دستخوش تغییر میکنه دیگه. هر کسی یه قد ظرفش یه قدری جا داره، هر کسی یک آستانه تحملی داره. وقتی هی گستاخی ببینه ممکنه با تندخویی پاسخ بهش بده. اصلا ممکنه، نمیدونم دقت کردید یا نه، آدما توی عصبانیت تصمیماتی میگیرن که اصلا منجر به یه حادثه میشه که بعدن اصلا نمیتونن درستش بکنن، 10 بار دیگه هم برگردن به عقب، این اتفاق براشون نمیفته، ولی یهو توی خیابون یک منازعه‌ای رخ میده و شما از خود بیخود میشید، شروع به درگیری فیزیکی میکنید و اصلا نتیجه این به نقطه‌ای میره که تخمین نمیزدید. چرا؟ به خاطر اینکه مقابل یک گستاخ قرار گرفتید. اون با گستاخی چنان شما رو تحریک میکنه که آتش در همه وجودتون میزنه و شما هم ممکنه پتانسیلی رو از خودتون نشون بدید، عملی رو از خودتون نشون بدید که اصلا در حد شما نباشه، اصلا در حالت طبیعی غیر ممکنه اون رو مرتکب بشید. بنابراین بی‌ادب تنها نه خود را داشت بد، نه اینکه فقط خودش رو دچار بلا میکنه، بلکه آتش در همه آفاق زد. این حرف منطقی است. در بیت بعدی، در بیت 80 میگه مائده از آسمان در میرسید، بی صدا و بی فروخت و بی خرید. البته این مصرع دوم به نحوه دیگری هم بیان شده که من اون رو هم براتون اینجا می نویسم الان بالا، احتمالاً که دارم صحبت میکنم به شکل دیگه‌ای دارید میبینیدش. اگر به شکل دیگه‌ای میبینیدش برای اینه که به نحو دیگه‌ای هم خونده شده، به نحو دیگه‌ای هم در حقیقت نگارش شده. مائده که به معنی غذا هست، صدا به معنی دردسر هست. داره میگه مائده از آسمان در میرسید، بی صدا و بی فروخت و بی خرید. داره میگه مائده این غذا، رزق و روزی از آسمان خودش در میرسید. چجوری در میرسید؟ میرسید به دست ما بی صدا و بی فروخت و بی خرید، یعنی بدون داد و ستد و بدون زحمت و بدون هیچ مشکلی داشت میاد. حالا این چی هست؟ به چی داره اشاره میکنه؟ به داستان حضرت قوم موسی، به داستان بنی اسرائیل داره تو کتب مذهبی بیان شده. عرض کردم خیلی برمیگرده به کتب مذهبی، ممکنه منطقی نباشه یه سری جواب. من هم اینجا رو رد نمی‌کنم یا تایید نمی‌کنم، فقط منتقل می‌کنم. حواستون باشه به اون پیش زمینه‌ای که قبل از تفسیر براتون عرض کردم. به داستان قوم موسی یعنی بنی اسرائیل اشاره می‌کنه و خود موسی که اینا یه 40 سالی سرگردون میشن توی بیابون و خداوند به اینا از آسمون غذا میرسونه. یه گیاهانی اونجا بودن به نام ترنجبین که اینا مثل سمق درخت بودن، شیرین بودن، که اینا رو وقتی با آب قاطی میکردن شیرین میشد و مثل یک شربت میشد. این رو در اختیارشون توی بیابون قرار داده بود و حیواناتی هم میومدن و خودشون رو در حقیقت تسلیم اینا میکردن، مثل بلدرچین که هنوز هم مصرف میشه یه جایی. بلدرچین غذای اینها سالیان سال شده بود بلدرچین و همین ترنجبین که عرض کردم شیرین هم بود و قاطیش میکردن و با آب و به عنوان شربت استفاده میکردنش. این داره میگه که رزق و روزی همینجوری داشت از آسمون دست قوم موسی بنی اسرائیل میرسید و خب اینا بدون هیچ دردسر این رو دریافت میکردن. بی صدا یعنی بدون دردسر و بدون داد و ستد این رو دریافت میکردن. حالا چرا این رو داره بیان میکنه؟ در بیت بعدی، در بیت 81 میگه در میان قوم موسی چند کس بی ادب گفتند کو سیر و عدس. این رو بیان کرد برای اینکه به شما بگه در میان قوم موسی چند نفر آدم که گستاخ و زیاده خواه‌تر بودن رو میکنن به موسی، میگن پس چرا ما همش باید اینو بخوریم؟ خسته شدیم. به این نگاه نمیکردن که در بیابان هستند و بدون هیچ زحمتی دارن غذا دریافت میکنن. به عنوان مثال مائده آسمانی بهشون میرسه.
شروع کردن گفتن به موسی که آقا ما سیر میخوایم، عدس میخوایم، پیاز میخوایم، همین چیزی که همه رشد میکنه و میخورن، اینا رو برای ما از خدا بخوا، بگو اینا رو برای ما بفرسته، ما خسته شدیم انقدر بلدرچین خوردیم، انقدر در حقیقت ترنجبین خوردیم و همش ما هر روز از صبح تا شب یه چیزی داریم میخوریم. البته خوب قاعدتا شرایط دشواری بوده، ولی به ظرف زمانی و مکانیش که نگاه میکنید وسط بیابان سرگردان بودن دیگه. برو به خدا بگو اون چیزی که از زمین رویش پیدا میکنه رو برام بخواد، چون سبزی و خیار و گندم و عدس و پیاز اینا رو ما میخوایم دیگه، بس دیگه اون انقدر خوردیم. یعنی گستاخی و زیاده خواهی کردن با توجه به شرایطشون. در نتیجه این گستاخی و زیاده خواهی در بیت 82 منقطع شد نان و خوان از آسمان، ماند رنج زرع و بیل و داسمان. زرع که به معنای زراعت هست، کشاورزی هست. منقطع شد هم که یعنی قطع شد. اون نانی که از آسمان، اون غذا و مائده‌ای که از آسمان بهشون میرسید. خوان هم به معنای سفره هست. من میگه این نان و این غذا و این سفره آسمانی دیگه قطع شد. دیگه از فرداش دسترسی به این چیزا پیدا نمی‌کردن، بلدرچین ها نمی‌اومدن خودشون رو تسلیم بکنن. پس چی موند؟ ماند رنج زرع و بیل و داسمان. یعنی دیگه فقط برای قوم بنی اسرائیل اون موقع موند زحمت زراعت کردن و شخم زدن و درو کردن و این داستان‌ها برای اینکه غذا بتونن پیدا بکنن. فراموش کرده بودن که بدون هیچ زحمتی داشتن غذا پیدا می‌کرد. در بیت 83 ضمن من عذرخواهی بکنم اگه من خیلی دست به صورتم یا عینکم میزنم. من عرض کردم تو کامنت ها یکی دو بار برخورد کردم با این موضوع. من تیک دارم، زمانی که خیلی دارم فکر میکنم دستم همیشه تو سر و صورتم، عذر میخوام ازتون، سعی میکنم که کمش بکنم، ولی اگر هست به خاطر اینکه واقعا دست خودم نیست، مشغول فکر که هستم، دستم همیشه توی سر و صورتم هست. در بیت 83 میگه باز عیسی چون شفاعت کرد حق، خوان فرستاد و غنیمت بر طبق. اشاره به حواریون حضرت عیسی میکنه، اونم داستان خاص خودش رو داره، ورود نمیکنم به. شفاعت به معنای میانجیگری و وساطت هست و غنیمت هم که به معنای چیزی است که بی رنج و بی زحمت به دست میاد. طبق هم که به معنای سینی هست. و بار دیگه اشاره به میکنه که حضرت عیسی میره و میانجیگری بعد از این داستان ها، سالیان سال بعد حضرت عیسی میره و میانجیگری میکنه به خداوند که برای در حقیقت طعام و رزق و روزی برای حواریونش بفرسته، برای مریدانش بفرسته. و در بیت بعدی میگه باز گستاخان ادب بگذاشتند، چون گدایان زله ها برداشتند. گستاخان که همون بی ادبان، ادب بگذاشتن یعنی ادب رو رها کردن. زله برداشتند، زله میشه باقی مونده غذایی که مهمان با خودش میبره. یعنی به عنوان مثال مهمان میاد خونه من مهمانی، غذاش باقی مونده داره و میخواد جمع بکنه و ببره. حالا این ممکن در فرهنگ اون به عنوان تعارف باشه، اون موقع نه، این از حرص و آز بوده، یعنی از حرصشون بوده، حرص میزدن، سیر شده بودن، باز هم میخواستن باقی موندهش رو بردارن ببرن. داره میگه که این گستاخان یعنی همین اطرافیان و حواریون باز همین ادب رو کنار گذاشتن و مثل گداها برای ذخیره کردن هر کدومشون از این سفره الهی سهم بیشتری میخواستن. میخواستن بیشتر جمع بکنن و ببرن. و این مهم هست. من قبلا راجع به گدایی صحبت کردم. یک غزلی از مولانا تفسیر کردم که خیلی هم دیده شد توی پیجمو، فکر کنم الان بالای 50,000 بار دیده شده باشه. من از برای مصلحت در حبس دنیا ماندم. در بیتی از ابیاتش میگفت بهر گدارویان بسی من کاسه ها لیسیدم. این گدایی و گدارویی دو مبحث متفاوت بود. حتما برید و اون پست رو ببینید، لینکش رو گذاشتم این بالا، پست طولانی هم بود. گدا ممکنه نیازمند باشه، اینو که نفی نمی کنیم، ولی یک صفتی هست به نام گدارویی. یعنی شما گدارو هستید، خودتون رو به گدایی میزنید برای اینکه حرص دارید. هر آنچه که به شما بدن راضی نمیشید. میگن دیگه به کسی که حرص داره، به کسی که حسد داره، حسادت داره، بهش بگید نصف دنیا رو بهت میدیم، میگه که باشه نصف دیگه‌اش برای کیه؟ یعنی اون نصف دیگر هم من میخوام. میگه راضی نمیشه که این حد یقف نداره، شما هر چی بدی بیشترش رو میخواد. به خاطر اینکه یک تبدیل به یک خلق شده.
بنابراین گدارویی به کسی میگن که عین گداها رفتار میکنه. ممکنه حتما هم نیازمند نباشه. اینجا هم داره میگه باز گستاخان ادب بگذاشتن، این ادب رو کنار گذاشتن، مثل گدا برای ذخیره کردن از این سفره الهی بیشتر برداشت میکردن و دلشون میخواست که از این چیز بیشتری رو نصیبش بشه. در بیت بعدی میگه لابه کرد عیسی ایشان را که اینجا عیسی خونده میشه، جای دیگه موسی و عیسی خوندم. اگر وزن به هم بخوره موسی و عیسی رو موسی و عیسی هم میشه خوند. داره میگه لابه کرد عیسی ایشان را که این دائم است و کم نگردد از زمین. لابه کردن به معنای التماس کردن و زاری کردن هست، یعنی با زاری از کسی درخواست کردن. میگه حضرت عیسی به این حواریون التماس میکرد دیگه با زاری که دائم است و کم نگردد از زمین. میگه این غذایی که داره از آسمون به شما میرسه، این نعمتی که از آسمون داره به شما میرسه، اینقدر هرس نزنید که جمع بکنید ببرید، باقی مونده غذاتون هم بردارید ببرید. اینقدر هرس نزنید که بیشتر بخواید. زمانی که شما مطمئن باشی از این که خدا این رو به تو فردا هم میده، که خب نیازی نیست امروز هم باقی موندهشو جمع بکنی تو جیبت، ترس این که نباشه. داره میگه دائم است و کم نگردد از زمین. داره میگه این نزول این مائده و غذای آسمانی برای شما دائمی است، هیچ وقت کم نمیشه. بنابراین اصلا نیازی نیست بترسید از این که یه وقت قطع بشه، انقطاع داشته باشه، کمی داشته باشه، نقص داشته باشه، نقصان داشته باشه. میاد، انقدر هرس نزنید، کافیه. در بیت بعدی میگه بدگمانی کردن و هرساوری کفر باشد پیش خان مهتری. مهتر به معنای بزرگتر و سرور هست. بدگمانی کردن و هرساوری یعنی گمان بد داشتن، ترس داشتن، بیم داشتن و هرساوری و هرس داشتن. کفر باشد پیش خان مهتری. کفر اینجا معنای ناسپاسی هست. میگیم بدگمان شدن و آزمندی و هرس داشتن، نشون دادن در برابر سفره نعمت شخصی که بزرگوار هست و همیشه به شما نعمت میرسونه، ناسپاسی به حساب میاد. اینکه یک کسی به شما لطف داره میکنه، نمیدونم دقت کردید یا نه، این قاعده هست برقرار هنوزم. شما لطف داره به شما میکنه، شما پس از مدتی فراموش میکنید که این لطفه، وظیفه شده دیگه، نکنه دیگه ناراحت میشید. نه، او داره به شما لطف میکنه. حالا اگر یک بزرگواری باشه که همیشه به شما لطف داره، همیشه یک سفره‌ای رو برای شما فراهم کرده، اینکه شما از ترس اینکه او دیگه نخواد این کار رو برای شما بکنه هرس بزنید و آزمند باشید و هی بیشتر از او بخواید، این ناسپاسی به حساب میاد. در بیت بعدی، در بیت 87 میگه زان گدارویان نادیده ز آز آن در رحمت بر ایشان شد فراز. داره به داستان حضرت عیسی و حواریون اشاره میکنه و اینجا از لفظ گدارو هم استفاده میکنه که راجبش مفصل صحبت کردیم. کسی که ممکنه حتما نیاز نداشته باشه اما عین گدا زندگی میکنه و همیشه دستش درازه برای اینکه بیشتر کسب بکنه. میگه زان گدارویان نادیده ز آز. نادیده یعنی ندید بدید، دیگه چشمش پر نمیشد. آن گدارویانی که چشمشون پر نمیشد، ز آز یعنی ز حرص و طمع، از حرص و طمع، آن در رحمت بر ایشان شد فراز. فراز هم به معنی بسته شدن هست. میگه در اثر این حرص و سماجتی که داشتن، این گداهایی که چشمشون پر نمیشد، دوباره در رحمت الهی بسته شد به همشون. یه بار در قضیه بنی اسرائیل و موسی، یه بار حالا داره به حضرت عیسی اشاره میکنه. و بیت بعد که یکی از همون ابیاتی است که عرض کردم ممکنه با منطقتون امروز سازگار نباشه و جور در نیاد و خواهشم رو ابتدای پست فراموش نکنید، نسبت به ظرف زمانش بررسیش بکنید. این ابیات و این صحبت‌ها 800-900 سال پیش بیان شده برای انسان و بشر، 800-900 سال پیش. بنابراین گاردتون رو بالا نگیرید، گاردتون رو پایین بگیرید وقتی می‌خواید بخونیدش. در بیت 88 میگه ابر بر ناید پی منع زکات و زنا افتد وبا اندر جهات. زکات که در دین اسلام هست، قسمتی از مال هست که شما باید به نیازمندان بدید. در اسم اینه، اتفاقا اصلا چیز بدی نیست، خیلی چیز درستیه، یه چیزایی که مایه مالیات به حساب میاد. البته اون فرق داره قضیهش با این، ولی اینجوری هست که شما یک بخشی از درآمدت رو باید
اختصاص بدی به نیازمندان و مستمندان که در کنه و در ذات چیز بدی نیست، اتفاقا چیز خوبی هست. البته اینکه حالا امروز داره به کدوم سمت میره، اینکه اونایی که بهش معتقد هستن میرن پرداخت میکنن، بعدشون به کجا میره، به کجا میرسه به دست نیازمند، نمیرسه به چه نحوی، اینا میگه خودش قصه سر دراز داره. و زنا افتاد وبا اندر جهاد. زنا به رابطه نامشروع میگن، یعنی اینکه بدون عقد شرعی دو نفر با هم ارتباط جنسی داشته باشن بهش میگن زنا. میگه وقتی که مردم زکات ندن ابر بر ناید، یعنی ابر نمیاد بالا، بارشی رخ نمیده. اگر مردم زکات ندن این ابر رحمت در آسمون ظاهر نمیشه که براشون بارون بباره. و از عمل زنا، یعنی از این ارتباط جنسی نامشروع، وبا در سرتاسر جامعه گسترده میشه و بیماری در حقیقت شیوع پیدا میکنه. خب مسلما الان بخوایم به دید امروزی بررسیش بکنیم که خب مثلا کسی زکات نده بارون نمیاد، مثلا یک قشری هستن اون کله دنیا با مذاهب دیگری در موقعیت جغرافیایی دیگری، خب اصلا به چیزا این قواعد رو ندارن و خیلی هم خوب بارون میاد. اتفاقا تو این مملکت که خیلی ها ممکنه بدن زکات بدن ندن، اعتقاد بهش داشته باشن که نداشته باشن، و اون دوستانی که این اعتقاد رو دارن و اصلا پرداخت میکنن این مبلغ رو به دست کسی که باید میرسه یا نمیرسه، خشکسالی هم هست. اینجا مسلما بیشتر از آلمان زکات داده میشه، ولی خب اینجا خشکسالی هست اونجا نیست. یعنی نمیشه دیگه با این منطق امروز این ابیات رو بررسی کرد. ولی اگر برگردید به گذشته، حداقل برای مصرع اولش میشه یک توجیهاتی آورد که نصف بلایای اقتصادی امروز هم در دنیا اگر دقت بکنید به خاطر توزیع ناعادلانه ثروت هست. من منظورم این نیست که کمونیسم درست هست و کمونیست دیوار زندگی کردن همه ی اندازه داشته باشن، درست؟ این حرف که حرف درستی از بیده من نیست. حالا ممکنه جا اینطور فکر بکنن که هست، ولی من اینطور فکر نمی کنم، به خاطر اینکه اگر همه در یک سطح داشته باشن این تکاپو برای پیشرفت از بین میره، و اگر تکاپو برای پیشرفت از بین بره رشد از بین میره و هزار و یک اتفاق دیگه. منظور اینه که نظرم از توزیع ناعادلانه ثروت اینه که شما اگر 10 تا سیب داشته باشید دم دستتون و 10 نفر آدم، این واضحه که هر نفر یک دونش رو باید داشته باشه. اگر یک نفر 2 تاش رو تصاحب بکنه، یعنی این 10 تا سیب میتونه 10 نفر رو برای ساعتها سیر نگه داره به عنوان مثال. اگر یک نفر 2 تاش رو داشته باشه، معنی واضحش اینه که یک نفر بدون غذا مونده، یعنی مازاد بر نیازش برای آسایش دریافت کرده و این باعث نابرابری اقتصادی میشه، بابت نابرابری و عدم عدالت اجتماعی میشه در زمینه اقتصادی. اگر بخوام توجیهش بکنم این که اینجا که داره میگه ابر بر ناید پی منع زکات، یعنی مردم اگر یک بخشی از مال خودشون رو صرف نیازمندان نکنن و صرف کسانی که بهش نیاز دارن نکنن، دیگه بارون نمیاد. اگر امروزی بخوایم بررسیش بکنیم اینه که تو اون جامعه عملا نابرابری رخ میده و رحم مردم نسبت به هم کم خواهد شد. اگر همه حرص داشته باشن و همه آز داشته باشن، همه پی جمع کردن مال و انبار کردنش باشن. و در انتها من اینو بارها عرض کردم خدمتتون، عقیده شخصی من هست، همه ما لیاقت این رو داریم که یک زندگی بسیار خوب داشته باشیم. اگر نداریم، اگر خودمون کم نمیذاریم براش، یعنی اگر تلاش میکنیم برای داشتن رفاه در زندگیم، یک رفاه نسبی، و بهش نمیرسیم، ظلم داره به ما میشه. اگر ساعتها آدما کار میکنن، مخصوصا توی کشوری که من دارم توش زندگی میکنم، اگر ساعتها کار میکنیم باز هم به سختی زندگی میکنیم، یعنی حتما داره به ما ظلم میشه. اگر تلاش میکنیم و مینیموم های لازم رو نداریم برای زندگی، حتما داره به ما ظلم میشه. من به مرجعش کار ندارم، حتما داره به ما ظلم میشه. حتما داره به ما ظلم میشه. این حرف رو دارم عرض میکنم برای اینکه این تفهیم بکنم این رو که میدونم چقدر زندگی مشکل هست، اما یک دسته از انسان ها هستند که تا منتها الیه زندگیشون فقط جمع میکنن
و هیچ وقت فرصت نمیکنن خرجش کنن. این بهش میگن هرس زدن برای داشتن. توی دنیا هم همین هست. من چند شب پیش داشتم بحث میکردم با یکی از دوستانم راجع به همین موضوع که بعضی‌ها اونقدر دارن که نمیدونن دیگه چیکارش کنن. اصلا دیگه نمیدونن چه باید کرد باهاش. تا 7 نسلشون هم هزینه بکنن تموم نمیشه. این میشه توزیع ناعادلانه ثروت. یه وقتی هست که به عنوان مثال عرض میکنم یک شخصی یک دارایی عظیمی داره و این رو صرف خود جامعه بشریت میکنه. به عنوان مثال دارم عرض میکنم. باز هم مثلا من کمپانی تسلا رو میبینم، ماسک رو میبینم، ایلان ماسک رو میبینم داره در این زمینه هزینه میکنه و نه که سود نداشته باشه، داره غالبا کمپانی هست که برای سودآوره و منطقی نیست، ولی این همه هزینه ها رو صرف ترویج علم هم میکنه و صرف ارتقاء علم میکنه و این ارتقاء به بشر هم کمک میکنه. من این دسته از انسان ها رو میذارم کنار، به دسته‌ای میپردازم که فقط جمع میکنن و این جمع کردن یک کارآمدی نداره، فقط جمع میکنن و برای خودشون نگه میدارن و این رو تبدیل به چیز دیگری نمیکنن که به بقیه تحویلش بدن، تبدیل به علمش نمیکنن. این ثروت فقط تبدیل به ثروت میشه و انبار میشه و هیچ وقت هم ازش استفاده نمیکنن و میمیرن در انتها. اینجا هم قضیه همینه، میگه اگر در جامعه‌ای باشید که این قواعد هست، قاعدتاً خداوند بهش کمتر نعمت میده چون درست پخش نمیشه، درست توزیع نمیشه. حالا اینکه چقدر منطقی هست شنه. و در مصرع دوم که میگه و زنا افتد وبا اندر جهات، هم حتما دلیلی در زمان خودش برای بیان این داشته. اینکه زمان خودش این رو اگر بخواید یه ذره منطقی بررسیش بکنید این بوده که به عنوان مثال هنوز همین قاعده هست، هنوز هم البته امروز دیگه علاوه پزشکی خیلی بهش بها داده شده، حتی تو کشورهای مذهبی هم راجع به این مسئله اطلاع رسانی به اندازه‌ای که باید بشه میشه. اینکه شرکای جنسی متعدد ممکنه باعث بیماری بشه و غیر قابل کنترل باشه و هزار و یک مشکل دیگر. امروز ما میتونیم این رو علمی بررسیش بکنیم، با هم قشنگ حرف بزنیم راجبش، منطقی بررسیش بکنیم، ولی در آن زمان باید یکی به این صورت برمیگشت میگفت که از زنا افتاد وبا اندر جهات، که اگر این روابط رو کنترلش نکنید، یه قاعده مندی براش در نظر نگیرید، ممکنه باعث بیماری بشه و هزار یک چیز دیگه. عرض کردم این ابیات رو باید در ظرف زمان خودش بررسی بکنید. در بیت بعدی، در بیت 89 میگه هر چه بر تو آید از ظلمات و غم، آن ز بیباکی و گستاخی است هم. ظلمات و غم که مشخص، این بیباکی به معنی نترس بودن صرفا نیست. نترس بودن یک موضوع، بی‌پروا بودن یک موضوع دیگره. این که من مثلا چون نمیترسم برم فلان کار رو بکنم بدون لباس مناسب، مثلا برم صاف وسط آتیش، این بی‌عقلی است دیگه، این نترسی نیست، این کم خردی است. اینجا هم داره میگه هر چه بر تو آید از ظلمات و غم، یعنی هر مصیبت و اندوه و ظلمت و تاریکی و غمی که به تو وارد میشه، آن ز بیباکی و گستاخی است هم. تماما نتیجه بی‌پروایی، بی‌فکری و گستاخی و زیاده‌خواهی خودت است، هر آنچه که مصیبت بهت وارد میشه. و این ممکنه همیشه یک مدل نباشه. یعنی شما ممکنه عمل و نیت هر عملی نتیجه خاص خودش رو داشته باشه ولی از یک جنس نباشه. امروز ممکنه این رو کارما تعبیرش بکنیم ما، یعنی بگیم که ما بالاخره اگر یک ظلمی میکنیم یه جایی پس گرفته میشه از زمان، اگر یه جایی به یکی ظلم میکنیم یه جا ظلم میبینیم، ممکنه جنسش یکی نباشه ولی این اتفاق برامون میفته. این منظور اینه که هر عملی یک نتیجه‌ای داره که یعنی میره میگرده و بازخوردش برمیگرده به خودمون. ممکنه در حین این چرخش جنس این بازخورد عوض شده باشه، دقیقاً از همون جنس نباشه ولی حتما به اون برخورد میکنه. در بیت 90 میگه هر که بیباکی کند در راه دوست، رهزن مردان شد و نامرد اوست. هر که بیباکی کند در راه دوست، یعنی هر کسی در راه دوست، در راه مردان الهی، در راه دوستان بیباکی و گستاخی بکنه، رهزن مردان الهی است. رهزن یعنی گمراه کننده شونه.
یعنی حتی تو اگر در رابطه با مردان الهی هم گستاخی بکنی و اصلا از خودشون هم باشی، یعنی جزو مردان خدا باشی، در اون مسیر هم باشی، ولی اسیر گستاخی و زیاده خواهی و بیادبی بشی، بقیه هم گمراه میکنی. یه جا توی اون ابیات اول گفته بودش که شما اگر بیادبی بکنید بلا فقط، اگر گستاخی بکنید این بلا فقط خودتون رو اسیر نمیکنه، آتش در همه آفاق میزنه. این هم همینه، داره میگه اگر در راه دوست گستاخی بکنید، حتی اگر خودتون هم از مردان الهی باشید و گستاخی بکنید، شما رهزن به حساب میایید و شما گمراه کننده به حساب میایید که البته همچین شخصی نامرد خواهد بود. هر که بیباکی کند در راه دوست، یعنی گستاخی بکنه به دوستانش و حتی در مسیر دوستی، رهزن مردان شد و نامرد اوست. در بیت 91 میگه از ادب پر نور گشته این فلک و از ادب معصوم و پاک آمد ملک. این فلک گردون، این سپهر گردون زندگی به برکت و وجود ادب هست که نورانی هست. به خاطر عدم گستاخی و عدم زیاده خواهی هست که نورانی هست و نورانی میشه. و از ادب معصوم و پاک آمد ملک. و به خاطر اینکه فرشتگان درگاه خدا نسبت به خدا با ادب بودند و گستاخ نبودند و مطیع امر او بودند، معصوم و پاک شدند. معصوم و پاک بیان میشن، به عنوان فرشته معصوم بیان میشن. حالا من عرض کردم اینو قبول یا رد، تأیید یا تکذیب نمی کنم، چون در بیت بعدی هم بهش اشاره خواهد کرد که زمانی که دیدگاه مذهبی است، زمانی که خداوند انسان رو خلق میکنه به عنوان کامل ترین مخلوقات و اشرف مخلوقات، فرشتگان رو صدا میکنه میگه همه بهش در حقیقت سجده بکنید و خب فرشتگان همه میکنن به غیر از عزازیل که اسم سابق شیطان بوده و خب او چون این ادب رو به خرج نمیده و گستاخی میکنه از درگاه خداوند رونده میشه. اینجا داره میگه این ادب باعث شد این فرشتگان معصوم و پاک باشن و مطیع باشن، گستاخی نکنن و از ادب پر نور گشته این فلک و این چرخ گردون به برکت ادب که نورانی شده. و در بیت 92 که بیت انتهایی هست، یه بد ز گستاخی کسوف آفتاب شد عزازیلی ز جرأت رد باب. حرف عجیبی تو این هست، میگه این کسوف بد ز گستاخی یعنی از گستاخی بود، از زیاده خواهی و حرص بود. کسوف آفتاب داره میگه آفتاب گرفتگی هم به خاطر زیاده خواهی بود. حالا عرض میکنم چه تفاسیری از این میشه. و در مصرع دوم میگه شد عزازیلی ز جرأت رد باب. اینجا جرأت همون معنای گستاخی میده، صرفا دل و جرأت نیست. رد باب هم به معنای رانده و رد شده و مردود شده هست از درگاه خداوند. همون به بیت قبلی اشاره میکنه، میگه از گستاخیه که آفتاب دچار کسوف و آفتاب گرفتگی میشه و شیطان هم به خاطر همین گستاخی و جرأت در برابر خداوند بود که رد باب شد و از درگاه خداوند رونده شد. حالا این چه قضیه‌ای هست در رابطه با مصرع اولش که از گستاخی خورشید هم میگیره و ماه جلوی خورشید قرار میگیره؟ چند تا تفسیر از این میشه که دو تاش جذابه، من دو تاش رو عرض میکنم خدمتشون. سه مدل تفسیر از این میشه، من دو تاش رو علاقه‌مند هستم، جذاب هست، یعنی تعویل جالبی است. یکیش اینه که هر موقع خورشید جسارت بکنه و بخواد از مسیر خودش خارج بشه، خداوند این کسوف رو براش میکنه مایه عبرت و یک وسیله برای ادب کردن اوست که ماه رو جلوی اون قرار میده و نورش رو میگیره که اون رو منضبط بکنه. یک تعبیر جذاب دیگه که از این مسئله میشه اینه که به خاطر اینکه در دیدگاه قدما که 9 فلک بود، بارها عرض کردم، حتما برید پستی که از شاهنامه گذاشتم، گفتار در آفرینش عالم که لینکش رو این بالا میذارم، بررسی کرده دیدگاه قدما و قدیمیان رو نسبت به آسمان و کلا نوع آفرینش که 9 تا آسمون فرض کرده بودن، 9 فلک که 7 تاش رو میدیدن و خب هر کدوم همه چیز دور زمین میگشت و عملاً زمین مرکز عالم بود و خب هر فلکی مختص یه چیزی بود دیگه، یکیش زحل بود، یکیش مریخ بود و خب فلک چهارم فلک خورشید بود، فلک شمس بود که مهر هم بهش گفته میشد. و عرضم به خدمتتون خورشید در این فلک تنها بود
به تنهایی سیر میکرد و میچرخید. و برای اینکه خورشید دچار غرور نشه توی این فلک چهارم، هر از چندگاهی ماه رو میاره جلوش میذاره برای اینکه تیره و تاریک بشه و دچار غرور نشه که فکر بکنه تو اون فلک فقط خودش میتونه بگرده و تنهاست. از فلک‌های اونورتر ماه که اون میاد جلوش قرار میگیره و جلوی نورش رو میگیره. و تعبیل و تفسیر سومی هم که ازش میشه اینه که این گستاخی مردم و زیاده خواهی و آزمندی و حرص داشتن مردم برای زیاده خواهی و رعایت نکردن ادب انقدر میتونه کدر کننده و تاریک کننده زندگی همه باشه که اگر در مقیاس بزرگ در یک جامعه ای رشد بکنه، این حرص و زیاده خواهی حتی میتونه نور آفتاب رو هم بگیره، روشنه آفتاب رو هم کم بکنه. منظور اینجا دیگه این نیست که آفتاب گرفتگی به خاطر اینه، یعنی یک مجازی است، یک استعاره‌ای هست از این موضوع که انقدر این مسئله کدر کننده روح هست، انقدر تاریک کننده و در حقیقت آلوده کننده روح هست که اگر در یک جامعه گسترش پیدا بکنه، آفتاب هم در اون جامعه نمیتونه دیگه اون جامعه رو روشن بکنه، نور بتابونه به اونها و آفتاب هم دیگه نورش رو از دست میده. بریم برگردیم صحبت‌های آخرم عرض میکنم. خب ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. امیدوارم لذت برده باشید. به 5000 سابسکرایبر هم در یوتیوب رسیدیم و این مایه مسرت و خوشحالی منه. خوشحالم که شما رو همراه خودم دارم، چون کانال پرژن پوئتری با شما معنی پیدا میکنه و من واقعا خوشحالم که این مدل بازخورد از شما میگیرم. توی شبکه‌های اجتماعی مختلف میبینم که من پیغام میدید و من تا جایی که بتونم به همش پاسخ میدم. ممکنه زمان ببره، از من دلخور نشید، ولی حتما به همش پاسخ میدم. و نکته بعدی این که اگر محتوا براتون قابل قبول هست و ارزشمند میدونیدش، تا جایی که میتونید لطف بکنید و شیرش بکنید بین دوستانتون که دغدغه فرهنگی دارن، توی این فضا هستن و ممکنه ازش لذت ببرن، چون بعضی‌ها حقیقتا ممکنه وقتش رو حتی نداشته باشن توی این دنیای پرمشغله امروزی، پر جنب و جوش امروزی، وقتی رو صرف دیدن همچین محتوایی بکنن. قابل درکم هست، قضاوتشون نباید بکنید. اگر من رو دارید از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که پست‌های بعدی رو از دست ندید. همچنین اینستاگرام، لطفاً اینستاگرام رو حتما فالو بکنید. اونجا خیلی از من درخواست کردید که از خیام شعر بذارم، اونجا ربایی زیاد از خیام گذاشتم. حالا یه روز اینجا هم حتما بررسیش می‌کنیم، پس حتما اینستاگرام رو هم فالو بکنید. رباعی‌های قشنگی اونجا براتون گذاشتم، یا گزیده مختصری از اشعار بقیه شعرا و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که میتونید باهاش مثل لینکدین و فیسبوک محتوا رو شیر بکنید به بقیه دوستانتون که همه لینک هست به یوتیوب. و اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری دارید و داخل ایران هستید، میتونید از لینک آیدی پی، و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید که لینک هر دوش رو بچه‌ها این بالا براتون الان گذاشتن، برای اینکه این همیاری رو به دست ما برسونید، ما بتونیم کیفیت پست هامون رو بهتر بکنیم و انقطاع نداشته باشه، با سرعت بیشتری کار تولید بکنیم. در صدد این هستم که یک تیمی رو جمع آوری بکنم برای اینکه بتونم خودم رو برسونم به اینکه هفته‌ای 3 یا 4 تا پست خدمتتون ارائه بکنم، چون الان امکانش با توجه به شرایط کنونی نیست. امیدوارم در آینده همینجوری که بزرگتر میشیم پیشرفت می‌کنیم و این اتفاق هم رقم میزنیم و من بیشتر در خدمتتون هستم. امیدوارم تو پست‌های بعدی هم ببینمتون. به امید دیدار، به سلامت.